بی پرواتر از اشک، شوریده تر از درخت، شورشی تر از جنگل، پریشان تر از خاک، آشفته تر از برگ، سبک بالتر از ابر، بیکران تر از همین آسمان تا دورهای نگاهت مست. اگر همین. باز ویر غریبی گل کرده در من. میبینی؟ میگویم، میشنوم، مینویسم، خط میزنم. همین. حالا بنشین یک دنیا داد بزن. چه سود هنگام کسی نشاید خلوت تو که فریادت باشد یار. پیاله لج میکنه سریز همچون باران بر چهرت. همسویی پارادوکسی است. پیاله از گرمای بیرون میبارد، تو از آتش درونت. خیال میبافی از این فریاد تا آن فریاد، بی حرف. هم چینهای چهره، نگاههای عریان‌تر از برگ در حکم ناگزیر باد، لبهای بسته خموش، فریادهای بی صدا چونان هجوم بی پروای ابر در بیکرانگی بی انتها. مستانه مست بر گیسوان پریشان یادها. افشانی کدام شانه کنی هنگام در آینه هوار می شود. نه، دیگر عاشق نمی شود. قلبی کشیدم بر بوم ساحل خموش، قلبی کشیدم بر بوم ساحل خموش. موجی شتابان نام تو نوشت. بازی خیال و خیال ویر غریبی داشت انگار. دریا دل باخته تو و من به رقابت یک دریا دل به دریا زدم. و من به رقابت یک دریا دل به دریا زدم. چه ساده دوره دوره اشتباه میگیری. تاوان شمردن چه سود هنگام که جوانی پیر میشویم، پیری جوانی میکنیم، بی جوانی. دوره ها را پریده میپریم. پیرزنیست در گذر پاریزیم، پیرزنیست در گذر پاییزیم. با عروسک های کودکانش پشت پنجره روزها به انتظار است. پیرمردی شوق کودکی نگاهش را می افشاند. دست بر نیارد به هایی روی عصای سنگین اسارت ماندن. وسوسه‌ای که هیچ مگر ماندن نمیدهد امان، نمیدهد امان. نگاهی در آینه هر روز نگاهت می کند مات. رفت آمدن می آید هرچه باد. اکنونت را به چشم مست، لحظه لحظه می گذرد بی انتظارت. لحظه لحظه می گذرد بی انتظارت.